الله الرحمن الرحیم ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. الحمد لله رب العالمین. الحمد لله بجمیع محامده كلها على جمیع نعمه كلها. الحمد لله مالک الملک مجری الفلک مسخر الریاح فالق الاصباح دیان الدین رب العالمین. الحمد لله على حلمه بعد علمه والحمد لله على عفوه بعد قدرته والحمد لله على طول أناته في غضبه وهو قادر على ما يريد. ثم الصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وآله عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اوصیکم عباد الله و نفسی بتقوى الله و اتباع امره و نهیه و اخوفکم من عقابه. مانند هر هفته خودم و شما بندگان خدا رو به رعایت دستورات الهی، رعایت اوامر و نواهی الهی، انجام واجبات، ترک محرمات توصیه می کنم و انشاءالله از خداوند می خواهیم که به همه ما توفیق عمل به واجبات و ترک محرمات رو عنایت بفرماید. داشتیم قرآن رو به عنوان آخرین نسخه شفابخشی که از جانب خداوند برای بشریت فرستاده شده می شناختیم، خصوصیاتی رو که این کتاب داره. به هر حال به عنوان کتاب مقدس ما مسلمانان هست و اطلاعات ما راجع به خود این کتاب باید کامل باشه. باید ما سرنوشت این کتاب رو که تا امروز که به دست ما رسیده و ما در خدمت این کتاب هستیم و از برکات این کتاب در زندگی خودمون بهره مند میشیم، آشنایی با این کتاب رو در حدی که لازم هست داشته باشیم و البته همین مطالبی که من به اختصار در اینجا اشاره می کنم مطالب فراوان دقیق‌تر و عمیق‌تر و گسترده‌تری در پیرامون اون هست که خب به هر حال به عنوان دروس حوزوی و دانشگاهی مورد مطالعه قرار میگیره. کتاب‌ها در این مورد نوشته شده و بحث و بررسی‌ها شده که من خیلی مختصر فقط در حد اینکه آشنایی با این کتاب داشته باشیم به بعضی از نکات اشاره می کنم. یکی از چیزهایی که درباره قرآن زیاد برخورد کردید، سابقا نوشته می شد، الان هم باز در بسیاری از قرآنها نوشته میشه. شما اول سوره رو که ببینید نوشتن مثلا سوره فلان وهیه مکیه، بعضی نوشتن وهیه مدنیه. این که سوره ای مکی هست، سوره ای مدنی هست، یا بعضی وقتا مثلا نوشتن که این سوره مدنیتون الا فلان آیش که مکیه است. این که آیه مکیه یا مدنی، سوره ای مکیه یا مدنی، این یعنی چی؟ خب شما میدونید دوره رسالت پیامبر اکرم به دو بخش تقسیم میشه. 13 سال پیامبر مبعوث شده بودن در مکه، مرکز اسلام مکه بود و بعد از 13 سال که پیامبر در مکه رسالت رو به انجام میرسوندند هجرت صورت گرفت به مدینه و 10 سال از دوره پیامبری پیامبر اکرم مرکز مسلمانان مدینه بود که دیگه داستان هجرت و اینها همه آشنا هستید. پس دوره 23 ساله پیامبری پیامبر اکرم 13 سالش در مکه بود، 10 سالش در مدینه بود. اصطلاحاً برای اینکه تاریخ اسلام هم در آیات قرآن مشخص باشه و خیلی وقتا توی فهم یک آیه اینکه در چه زمانی نازل شده، در چه دورانی نازل شده، این آیه ناظر به چه مسائلی بوده، در چه حال و هوایی این آیه بر پیامبر اکرم نازل شده، مهم هست که بدونن این آیه در کدام یک از این دو دوره، در اون 13 سال اول بوده یا در اون 10 سال دوم بوده.
اصطلاحاً به اون آیات و سوره هایی که در اون 13 سال اول که مرکز اسلام مکه بود، هنوز هجرت به مدینه اتفاق نیفتاده بود، به اون آیات و سوره هایی که در اون 13 سال اول بر پیامبر اکرم نازل شده میگن آیات و سوره های مکی. نه اینکه حتما در مکه بر پیامبر نازل، ممکنه تو همون 13 سال پیامبر خارج از مکه بوده، جایی بوده و اونجا سوره برش نازل شده، ولی چون مرکز مسلمانان و مرکز اسلام مکه بوده، به همه آیات و سوره هایی که در این 13 سال نازل شده میگن آیات و سوره های مکی. و همه آیات و سوره هایی که در اون 10 سال دوم که مرکز اسلام مدینه بوده بر پیامبر اکرم نازل شده میگن آیات و سوره های مدنی، ولو اینکه ممکنه اون سوره یا اون آیه در اون 10 سال دوم زمانی که پیامبر در جنگی بوده، در مسافرتی بوده، یا خودتون مکه بوده، پیامبر برای حجی، برای عمره به مکه اومده بوده، در اونجا نازل شده باشه، ولی باز میگن مدنی، چون مربوط به اون 10 سالیه که مرکز اسلام مدینه بوده. پس این اصطلاح مکی و مدنی هم که بعضی وقتا در سوره ها و در آیات وجود داره به این معنا هست. و هر سوره همونطور که گفتیم با بسم الله الرحمن الرحیم نازل میشد، شروع می شده و تا وقتی بسم الله الرحمن الرحیم دیگری نازل بشه این سوره استمرار داشته. ممکنه سوره‌ای نزولش یک جا بوده که سوره اذا جاء نصر الله والفتح رو میگن یک جا نازل شده. یه سوره ممکنه در طول یک هفته نازل شده، وقتی آغاز شده تا اتمامش یک هفته طول کشیده، بعضی بیشتر بعضی کمتر. به هر حال وقتی که بسم الله الرحمن الرحیم بر پیامبر نازل می شده به معنای این بوده که یه سوره آغاز شد و تا وقتی بسم الله الرحمن الرحیم بعدی بر پیامبر نازل نشده هنوز آیات این سوره داره تکمیل میشه. به تدریج که آیات نازل می شد، یه آیه، 3 آیه، 5 آیه، یه تعدادی آیات که نازل می شد اینا به دنبال هم چیده می شد تا وقتی که بسم الله الرحمن الرحیم بعدی نازل می شد و به نشانه این بود که این سوره که تا به حال فایلش باز بوده دیگه فایلش رو ببندید، سوره بعدی آغاز شد. این روال جاری و طبیعی بوده. اما گاهی از اوقات آیاتی بر پیامبر نازل می شده که به دستور خداوند این آیه باید در یکی از اون فایل های سوره هایی که بسته شده بوده قرار می گرفته که اینو پیامبر می فرمودن. به طور مشخص آیه‌ای که واتقوا یوما ترجعون فیه الی الله ثم توفی کل نفس ما کسبت و هم لا یظلمون، این آیه‌ای که بر پیامبر نازل شد پیامبر فرمودند که این رو در سوره بقره بین آیات ربا و آیه دین که الان شماره 281 بهش اختصاص پیدا کرده، این وقتی بود که دیگه سوره بقره تموم شده بود و وارد سوره بعدی شده بود نزول قرآن بر پیامبر. ولی این آیه که نازل شد پیامبر گفتن که این رو در سوره بقره بین اون آیات و اون آیه قرار بدید. پس چینش آیات در سوره های قرآن به دستور پیامبر صورت گرفته. این دیگه چیزیه که تقریباً مسلم هست که سوره ها در زمان پیامبر شکل گرفته بوده. به تدریج که نازل می شده به تدریج هم قرآن رو پیامبر به این ترتیب تکمیل می کردند. تا زمان رحلت پیامبر اکرم که به طور پراکنده این سوره ها در طول 23 سال سوره ها و آیات نازل می شده و خورد خورد قرآن تکمیل می شده. بعد از رحلت پیامبر اکرم امیرالمؤمنین علیه السلام بعضن گفتن 6 ماه طول کشید که اولین کسی بود که قرآن رو جمع کرد، یعنی از این پراکندگی قرآن رو خارج کرد، جمع کرد. حالا اینکه 6 ماه که نسخه‌ای که مصحف به عنوان مصحف امیرالمؤمنین در تاریخ ازش نام برده میشه این چه خصوصیاتی رو داره، خود امیرالمؤمنین میفرمایند که آیه‌ای بر پیامبر نازل نشد مگر آن که بر من خواند و املا فرمود و من آن را با خط خود نوشتم و نیز تفسیر و تعویل، ناسخ و منسوخ، محکم و متشابه، هر آیه‌ای رو که بر پیامبر نازل میشد که بر امیرالمؤمنین
میخوند و حضرت گفتیم جزو کاتبان اصلی قرآن امیرالمؤمنین بود و پیامبر اصرار داشت که نسخه قرآن علی کامل باشه، هر آیه‌ای رو که پیامبر میخوند و علی یادداشت میکرد، بعد امیرالمؤمنین خدمت پیامبر میرسید تفسیرش رو و آیا این آیه نسخ شده یا نشده، اون جایی که محکم متشابه هست در تعویل و تفسیر آیه ظرافی وجود داره، اونها رو هم از پیامبر فرا میگرفت و یادداشت میکرد. بنابراین مصحف امیرالمؤمنین، قرآنی که علی جمع آوری کرده به عنوان مصحف امیرالمؤمنین در تاریخ ازش نام برده میشه، قرآنی است همراه تفسیر پیامبر اکرم به قلم امیرالمؤمنین، یه مجموعه خیلی کامل و جامعی که 6 ماه نقل کردن که طول کشید تا بعد از رحلت پیامبر امیرالمؤمنین این رو جمع آوری کرد. و باز این هم از حضرت امیر نقل شده که فرمود من عهد کردم تا وقتی قرآن رو جمع آوری نکردم ابا بر دوش نگیرم مگر برای شرکت در نماز جماعت. و نقل میکنن که امیرالمؤمنین در منزل بود و این 6 ماه رو به جمع آوری قرآن و تکمیل قرآن، البته قرآن همراه تفسیر طبیعتاً دیگه، و تفسیر قرآن گفته پیامبر و نوشته امیرالمؤمنین به عنوان مصحف علی ابن ابی طالب. و یکی از قصه های تاریخی که ما داریم، اینطور که تاریخ نقل میکنه که علی ابن ابی طالب بعد از اینکه این قرآن کامل همراه تفسیر پیامبر رو جمع آوری کرد، اومد در مسجد پیامبر و این رو بر مردم عرضه کرد، گفت این قرآن و تفسیر پیامبر که من جمع کردم. خب اون فضایی که اونجا بود، بعضی افراد بی‌معرفتی که اون زمان حضور داشتن به علی گفتن ما نیازی نداریم به این کتاب تو و احتیاجی نداریم به این کتاب تو. و خب دیگه جو خراب شد و امیرالمؤمنین هم خب دیدن که این کتاب و این تفسیر قرآنی که ایشون جمع آوری کردن، مصحفی که ایشون جمع آوری کردن، نخواد خود این مصحف حالا عامل تفرقه و فتنه و تشتتی در بین جامعه اسلامی بشه. گفتن اشکالی نداره، جمع کردن بردن و ارائه ندادن دیگه بر مردم، چون بعضی از افراد چنین برخوردی کردن و فضا رو خراب کردن. و اصل برای امیرالمؤمنین اونطور که پیامبر هم بهشون توصیه کرده بودن حفظ اتحاد جامعه اسلامی بود. برای همین نخواستند این مصحفشون عامل تفرقه و اختلاف بشه. و طبق اون روایاتی که ما داریم این مصحف دست به دست ائمه گشته و الان نزد ولی عصر عجل الله تعالی فرجه الشریف هست که امیدواریم در زمانی که ما زنده هستیم چشمان ما به جمال نورانی حضرت ولی عصر روشن بشه و از اون تفسیری که پیامبر گفته و علی نوشته که الان خدمت حضرت ولی عصر هست انشالله بتونیم بهره مند بشیم. خب صحابی دیگری هم هر کدوم به توان خودشون، به مقدار خودشون به جمع‌آوری قرآن پرداختند. متعدد نام برده شده. مصحف علی رو که گفتیم، مصحف ابی بن کعب، مصحف عبدالله بن مسعود، مصحف‌های مختلفی از صحابه، مصحف سالم مولا ابی حذیفه، خیلی اسامی مصحف‌های متعددی. خب هر کدوم رو حسب علاقه خودشون، به مقدار توان علمی خودشون، به مقدار آشنایی خودشون مصحف‌هایی رو جمع‌آوری کرده بودند. و این تشتت مصحف‌ها و این اختلاف مصحف‌ها و کثرت مصحف‌ها که هر کدوم بالاخره سوادشون مختلف بوده، آشناییشون مختلف بوده، همتشون مختلف بوده، لذا ما با یک سری قرآن‌های مختلفی مواجه بودیم در اون ابتدا و این داشت موجب اختلاف میشد. حذیفه ابن یمان که از صحابی‌های بزرگوار پیامبر اکرم هست، حذیفه میگه من در جنگ ارمنستان، اون زمانی که زمان خلافت عثمان، در اونجا من مواجه شدم با این که توی لشکر اسلام، توی لشکر مسلمان ها اختلاف افتاده. یه عده میگن ما مصحف ما بهتره،
که مثلا طرفدار مصحف عبدالله ابن مسعود بودن، اهالی عراق و کوفه. یه عده که اهالی شام بودن، مصحف ابی بن کعب اونجا بود، اونا میگفتن مصحف ما بهتره. یه عده. این تعدد مصحف ها توی لشکر مسلمان ها در جنگ اختلاف ایجاد کرده، با هم دیگه دعوا میکنن، با هم نزاع میکنن، تکفیر میکنن همدیگه رو. نمازهای مختلفی برگزار میشه، طرفداران مصحف ابی بن کعب یه جا نماز میخونن، طرفدار مصحف عبدالله مسعود یه جا نماز میخونن، طرفدارای این اختلاف مصحف ها داره این مشکل رو به وجود میاره. حذیفه ابن یمان که از اصحاب خوب پیامبر اکرم بود احساس خطر کرد و برگشت رفت کوفه. به بعضی از صحابه که در کوفه بودن گفت که من با همچین مشکلی الان تو لشکر مسلمان ها مواجه شدم، یه فکری باید کرد و باید بریم به سمت این که از عثمان که خلیفه هست بخوایم که این اختلاف و تشتت و تعدد مصحف ها رو از بین ببره، یه مصحف بشه مصحف رسمی و بقیه دیگه از بین بره. صحابه‌ای که در کوفه بودن موافقت کردن، غیر از عبدالله ابن مسعود که او نقل شده که مخالف بود، بقیه موافقت کردند. به سرعت حذیفه خودش رو رسون به مدینه و رفت پیش عثمان و گفت خلاصه یه همچین خطری هست، یه همچین مشکلی هست، الان تو جبهه جنگ بین مسلمان ها این اختلاف افتاده و یه چاره‌ای باید اندیشید و این رو باید از این معضل در آورد. عثمان هم خب تصمیم خیلی مهمی بود که بخواد این تعدد مصحف ها از بین بره و یک قرآن به عنوان قرآن رسمی. خب این تصمیمی بود که تصمیم بزرگی بود و عثمان جرئت نمی‌کرد خودش به تنهایی روی این قضیه تصمیم بگیره. صحابه رو جمع کرد و ازشون مشورت گرفت که این کار رو انجام بدیم. همه صحابه هم موافقت کردند که بله کار ارزشمندیه و این کار باید صورت بگیره. که خب عثمان اون موقع افرادی رو تعیین کرد به ریاست زید بن ثابت که گفتیم زید بن ثابت جزو اون 3 نفری بود که جزو کاتبان وحی افراد اصلی بود. علی بن ابی طالب بود، ابی بن کعب بود و زید بن ثابت بود. عثمان ابتدا زیر نظر زید بن ثابت 4 نفر رو تعیین کرد که اینها بشینند و یه مصحفی تدوین بکنند که بشه به عنوان مصحف اصلی. مصاحف صحابه رو جمع کرد، قرآن‌های صحابه رو جمع کرد که در واقع یک قرآن واحد باقی بمونه که البته حالا توی تاریخ این جزئیاتی داره که ازش میگذریم. به هر حال نهایتاً تحت نظر ابی بن کعب و این گروهی که از جانب عثمان بودند و خود عثمان هم نظارت عالیه بر اونها داشت، قرآنی به عنوان قرآن واحد تدوین شد و همه مصحف‌های دیگه از بین رفت. حالا اینکه چطور از بین برد اونها قصه مختلفه، به هر حال دیگه مصحف‌های دیگه از بین رفت و فقط این همین قرآنی که الان در دست ماست همون قرآنیه که زمان عثمان یکسان سازی شد و اون تعدد و اختلاف مصحف‌ها از بین رفت. و خب این با نظر خود صحابه هم بود. از امیرالمومنین پرسیدند راجع به این عمل عثمان. حضرت فرمود سوگند به خدا که عثمان درباره قرآن هیچ عملی را انجام نداد مگر این که با مشورت ما بود. او درباره قرائت ها مشورت کرد که ما گفتند، عثمان میگه گفتند برخی میگویند قرائت من بهتر از قرائت توست و این چیز نزدیک به کفر است. امیرالمومنین میگه به عثمان گفتم نظرت چیه؟ عثمان گفت نظرم این است که فقط یک مصحف در اختیار مردم باشد و در این زمینه تفرقه و اختلاف نداشته باشند. امیرالمومنین هم گفت آره منم نظرم همینه و خوب این کار انجام بدی. و حتی خود حضرت در جای دیگری میفرماد اگر امر مصحف ها به من واگذار میشد، یعنی زمان عثمان اگه این کار اتفاق نیفتاده بود و در زمان ما منم همین کاری میکردم که عثمان کرد. یعنی این عمل رو خود امیرالمومنین صحه برش میگذارن. و این عملی که به عنوان توحید المصاحف، یکسانسازی مصحف ها در زمان عثمان اتفاق افتاد، دیگه بقیه مصحف ها از بین رفت و یک مصحف به عنوان مصحف واحد در بین مسلمان ها باقی موند. این یه عمل مورد تأیید امیرالمومنین و ائمه هم هست. کسی از امام صادق علیه السلام در حضور امام صادق علیه السلام قرآن رو
با یه عباراتی غیر از قرآن رایج که همین قرآنی که الان دست ما هست خوند و امام صادق علیه السلام به او فرمودن دیگر این گونه قرائت مکن و همان گونه که همگان قرائت میکنند قرائت کن. یعنی خود ائمه هم مصر بر این بودن که همین قرآن صحیح و کامل و جامع هست. یه اتهامی که حالا وجود داره که حالا هفته‌های بعد بهش خواهیم پرداخت که قرآن کم شده و چیزی از قرآن حذف شده و قرآن به اصطلاح تحریف شده، این هم با همین مطالبی که گفتیم معلوم میشه که نه، این اتهام صحیحی نیست و قرآن چیزی ازش کم نشده. قرآن همین قرآن است که از زمان پیامبر تا به حال باقی مونده، بدون اینکه تغییری کرده باشه، بدون اینکه تحریفی شده باشه، بدون اینکه چیزی ازش کم شده باشه و این مورد اجماع علماست که حالا باز شاید در آینده به این بحث هم وارد بشیم و اشاره‌ای بهش بکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. والعصر ان الانسان لفی خسر الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.